دنیا متفاوت، زندگی کوتاست، مردم عجله دارند آنها فکر می کنند درباره چیزهای خوب. تو خدای بزرگی، تو قادر مطلق هستی. ناگهان اکنون این اتفاق میافتد. سوالات زیادی وجود دارد و همه پاسخی ندارند. آنها به تو نیاز دارند، آنها به تو ادفار ببینند. تو اشتباه نکنند، اکنون همه را برکت بده. شر را بردار، آرامش بده. بلند مثل دست تو قدرت خواهد داد به هر کسی که میخواهد فرار کند. به تو و به تمام تو به ما اعتماد کردی تا رشد کنی و شرم آور است چطور همه چیز سقوط کرد. اما با عشق و امیدی جدید خواهیم ساخت. اکنون همه را برکت بده. شر را بردار و آرامش بده. لمس دست تو قدرت خواهد داد به هر کسی که میخواهد فرار کند. به تو و به تمام دنیا.
حسرتی باقی مانده است. شب خوش یک بوم دیگر فرار میکنم در میدان جمع، این یک عکس فوریا. شب خوش یک بوم دیگر فرار میکنم در میدان جمع، این یک عکس فوریا. قدم زدن در میان مزاره، با بادها میوزم با همان افکار. آیا ممکن است دلتنگ چیزایی که بودم، چیزایی که تجربه کردم، این من هستم که خانه را میخواستم. روزی که فرار کردم امیدوارم برگردم به خانه. این من هستم که از ابتدا میخواهم تا آنچه را که میآید حس کنم، تا عشق بورزم آسیب ببینم بخوانم. این لحظه بزرگی است وقتی میتوانم بگویم اشتباه نکردم. در اعماق وجودم احساس زندگی، جایی که هستم این چیزی است که انتخاب کردم. اگر ممکن بود از نو شروع می کردم، تمام خوبی ها را جمع می کردم. این من هستم که خانه را می خواستم. روزی که فرار کردم امیدوارم برگشته باشم، با که بیرایت حس کنم، تا عشق بورزم و آسیب ببینم به خانه آن. نمیتوانستم رد کنم همه چیز از قلب بود. من در روحم زخمی شده بودم، اما من به آغاز باز خواهم گشت. راه دیگری را امتحان خواهم کرد. به کجا منتهی خواهد شد؟ دوباره به خواب رفتم.
را تصور کردم. در خانه‌ام این من هستم که میخواستم به خانه رو. روزی که فرار کردم امیدوارم برگشته باشم به مامان این من هستم که از ابتدا میخواهم آنچه را که میآید احساس کنم. دوست داشته باشم و بکشایم به خانه. حالا سخت است اما آسان خواهد بود هر کاری که انجام میدهیم. خدا از ما محافظت میکند. باز اشتباهات درس بگیریم و تسلیم نشویم تا حد امکان از تنهایی بیرون بیاییم. ما آنجا بودیم، آنجا عصبانی بودیم، آنجا گریه کردیم. ما نمیدانستیم چگونه به تنهایی کنار بیاییم. به دنبال بهانه بودیم، دنبال مقصر میگشتیم، چیز زیادی نبود. باید قوی باشم و ادامه دهم، قلبم را پس بگیرم قبل از این که تاریک شود. باید قوی باشم و ادامه دهم، قلبم را پس بگیرم قبل از این که تاریک شود. باید قوی باشم و ادامه دهم، قبل از این که تاریک شود. به سوی دنیای جدید پرواز کنم، خورشید پرتوی از نور را به ارمغان خواهد آورد و قلب به تپش ادامه خواهد داد و ما بدون ترس نگاه خواهیم کرد. باید قوی باشم و ادامه دهم، قلبم را پس بگیرم قبل از این که تاریک شود. باید قوی باشم و ادامه دهم، قلبم را پس بگیرم قبل از این که تاریک شود.
چه چیزی یک فرد را به تغییر سوق می‌دهد؟ آیا تنهایی است یا بی‌اهمیتی؟ نیاز به اثبات بی‌نقص به نظر رسیدن، کامل بودن، یک شخص بودن. لحظه های از زندگی را هدر ندادم، به همین دلیل است که ما یاد میگیریم هر آنچه میتوانیم را بدهیم در قلب خود. شما میدانید که چگونه شاد باشید. امروز صبح این اتفاق خواهد افتاد، چیزی تغییر خواهد کرد. برای دنبال کردن هدف، برای قوی بودن در ایمان، فراموش نکردن این که از کجا آمد هایی، روزی برمیگردی. او به من گفت که عاشق نیستی، او در میهماغ قلب فرو میریزد، دد میکند و بر روح سنگینی میکند، غمگین و تلخ به عشق اعتقادی ندارد. یک ستاره دنبال دار آرزویی را مهر بریزد، این که دیگر نفرینی نخواهد آمد، گیتار آهنگ را می نوازد. هر اتفاقی که می افتد منطقی است. عروس و داماده به میدان دوود شدنم، تا سرود عشق را برقصن یکدیگر را، در آغوش بگیرند و رها نکنند. این لحظه آنهاست، لحظه دلپذیری. گروه کر مرا بالا بیت دوم. حالا مرا با لبانت ببوس و شیشه را بدانیم کن.
برگم میریزند و من مثل بادت هستم. میخواهم در لبه ها احساس کنم، با خیال راحت قدم بزن. نشانایی به من بده که اینجا هستی، مدت هاست منتظرت بودم. فقط دستت را به سمت من دراز کن و برای همیشه مال تو باشم. با هم برای همیشه قدم خواهیم زد، دست دست هم قدم خواهیم زد. ما مکان را ترک نخواهیم کرد، جایی که رویا از آنجا خوشحالم مثل هر روز، فردا هم همینطور. خدا مراقب من است، به خاطر تو تسلیم نخواهم شد. به من بگو چه میخواهی، من همه چیز را برای تو خواهم داد. تو یگانه و تنها هستی، تو عشق بزرگی هستی. با هم برای همیشه قدم خواهیم زد، دست دست هم قدم خواهیم زد. ما مکان را ترک نخواهیم کرد، جایی که رویا از آنجا آخرین باری که به آینه نگاه کردی و از چیزی که دیدی خوشت نیامد کی بود؟ لازم نیست فکر کنی سال نو است و وقت آن است که همه چیز را پشت سر بگذاری از نو. شروع کن خودت را بپذیر و عشق بوز. روحت زخمی است و با این حال باید لبخند بزنی تا همه چیز بگذرد. وانمود کن که همه چیز خوب است. قوی باش، همه چیز روز خواهد شد. سرت را بالا بگیر و به دنیا لبخند بزن و برای یک سال دیگر است تو متشکرم. دوست دارم انگار که لازم نیست تغییر کنی. زندگی گران به هاست مانند خانواده و دوستان و تو هم باید از آن لذت ببریر. بیا مرا در آغوش بگیر و رها نکن، شب تو هم قرار نیست. اتفاق بیفتد بارن در خانه کس دیگری متوقف خواهد شد. بگذار نور
وارد شد و همین کافی زاد فکر نکن به چشمانم. نگاه کن از خواب بیدار شو، روز فرا خواهد رسید. دوست دارم انگار که لازم نیست تغییر کنی. زندگی گران به هاست ماننده خانواده و دوستان و تو هم تو هم باید لازم لذت ببری. روی دریا قدم میزنم، به ستاره ها نگاه میکنم، به روح نگاه میکنم، چه چیزی را پنهان میکنند. شنهای زیر پایم مرا لمس میکنند. پرندگانی در پس زمینه هستند، صدای ضربان قلبت را میشنوم و قلبم همیشه میداند. شاید بیا پیش من، کمکم کن تصمیم بگیرم. میخواهم به تو نگاه کنم. شاید لبهایم را لمس کن. این اولین بار است برای احساسه. مثل یک قایق تکان دنده، مثل طوفانی که نزدیک می شده، خیلی گیر